امشب در انترنشنال اسرائیل در آماده باشه کامل. اسرائیل بارها به ایران حمله کرده و تعداد زیادی کشته به جا گذاشته، به خصوص این دفعه که ساختمان کنسولگری ایران در سوریه رو منفجر و ما چند هفته است که در حالت آماده باشه نظامی هستیم، چون به احتمال خیلی زیاد قرار انتقام بگیریم. از این رو وصل میشیم به کارشناس و متخصص سیستم دفاعی اسرائیل. ببی جان چه خبره؟ اونجا اوضاع چطوره؟ سلام فرزاد جان، همونطور که میدونی اول سیستم دفاعی دنیا یعنی گنبد آهنین صهیونیسم در حالت آماده باش قرار داره. یا داره که بگم این گنبد میتونه انواع و اقسام موشک‌ها رو در کسری از ثانیه منهدم کنه. لاکر داره این همسگ بومی که شو منهدم میکنه. دیدیم با چه سرعت عمل این کار رو انجام داد. این گنبد آهنین صهیونیسم پرقدرت‌ترین سیستم دفاعی دنیا رو داره. ایران حتی اگه بخواد حمله هم بکنه خودش کار و خفیف گرده. این گنبده اینجا نشسته گریه میکنه، از برای من یکی رو بزن. یکی رو بزن. باباش اومد بچه ها بریم رو سرش خراب بشیم. زیارت عجب حالی دادا. زود بزن بقیه بچه ها بیان. 300 نفری ما اگر کی کشته